أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. سوره مریم علیه السلام هست. سوره مکی هست و تقریبا 98 آیت داره. اول ای که چرا این سوره را سوره مریم میگن، به خاطر از اینکه سوره مریم در اینجا ذکر کرامات یک دختر با شخصیت و با ایمان شده و در این سوره ما و شما میبینیم که به نزد الله متعال دخترها و خانمها بسیار ارزش دارن، خصوصا دخترها و خانمهایی که با ایمان باشه و این حقوق زن در قرآن عظیم شان ثابت میکنه. شخصیت عالی زن و دخترها را، زنها و دخترها را، خانمها و دخترها را در قرآن عظیم شان بیان میکنه. از این خاطر الله متعال در این سوره مبارک نام یک سوره را به نام این دختر با ایمان و مسلمان، بالاخره باز یک مادر با شخصیت میشه، این بیان میکنه. بیبی مریم دختر و یا خانم هست که در جمله اولیاء الله هست. بنان در ذکر یکی از اولیاء الله در قرآن عظیم شان ذکر شده که ما و شما از این هم درس های بسیار مهم اعتقادی میگیریم. ارتباط از این سوره با سوره قبلی است که شما در سوره قبلی دیدن که اول اولیاء اللهی که به نام اصحاب کهف بودن، جوانایی که اینا اولیاء الله بودن، دوستای الله بودن، صفات از اونا را بیان کرد، شخصیت از اونا را بیان کرد. بعد از او بیان کرد که امی اولیاء الله در ولایت خود با وجود از اینکه شخصیت های بسیار عالی هستند، اینا به الله محتاج هستند. قدرت اصلا قدرت الله هست و اینا شخصیت های موحد و یکتاپرست هستند. شخصیت از اونا را بیان کرد و در این سوره مبارکه، در اون سوره از اولیاء الله که اصحاب کهف بودن اونا را ذکر کرد و همچنان دو ولی بزرگ الله که یکیش موسی علیه السلام بود و یکیش خضر علیه السلام بود، از اونا را هم بیان کرد. بران الله متعال بیان کرد که حتی در بین اولیاء الله هم که است، اونا هر کدامش فضایل و مقامات خود دارن. در این سوره مبارکه الله متعال مثل اون سوره واره چند ولی دیگه از اولیاء الله را بیان میکنه که یکی از اونا مریم علیه السلام هست، یکیش عیسی علیه السلام است و همین قسم که در قسمت شخصیت او اولیاء الله که اصحاب کهف بودن و موسی علیه السلام و خضر افراط و تفرید صورت گرفته و قرآن عظیم شان میگه که نباید افراط و تفرید بکنی، بلکه به شخصیت از اونا ایمان داشته باشی، اونا را محبت داشته باشی، اما صفات الله را بر از اونا نتین. در شخصیت بیبی مریم، در شخصیت عیسی مسیح علیه السلام هم بسیار افراط و تفرید شده. از این خاطر الله متعال این را بیان میکنه که اولیاء الله را بشناسیم اما افراط و تفرید در شخصیت از اونا نکنیم. همین قسم نشان میده که یکی از شخصیت های بزرگوار که یک پیغمبر الله به نام زکریا علیه السلام هست. بسیاری کسا در قسمت پیغمبرها و اولیاء افراط میکنن و میگن یا برای کس بچه داده میتونن، دختر داده میتونن. اینجا قرآن عظیم شان میگه که شما سعی کنید که خود زکریا علیه السلام که پیغمبر بود، اولاد نداشت، در پیدا کردن اولاد به خالق متعال که خلق کردن از صفات از او هست به او مراجعه میکنن. دیگه توسل زکریا علیه السلام نشان میده که شما سعی کنین کسایی که پیرو پیغمبرها هستن توسل به نامهای الله میکنن، توسل به عاجزی خود میکنن. این موضوع را هم در آیات قرآن ما شما میخوانیم که سرش در هر قسمت یک تفسیری خاص داشتیم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. کاف ها یا عین صاد حروف مقطعات است. ما علم نداریم، به جهل خود اعتراف میکنیم در مقابل الله و میگیم که الله اعلم بمراده. معنای از این کلمات الله متعال میفهمه، ما نمیفهمیم. ذکر رحمت ربک عبده زکریا. الله متعال میگه این ذکر است، یادداشت هست، خبر است. از چی؟ از رحمت رب تو، رحمت ذاتی که خلق کننده هست.
روزی دهنده هست، شفا دهنده هست. از رحمت ازی بالای کی؟ بالای عبده و بندیش که زکریا علیه السلام یک پیغمبر معصوم و پاک است. پس اگر یک پیغمبر صاحب فرزند میشه و یا پیغمبر میشه یا بالایش وحی نازل میشه، این رحمت الله بالای ازی هست. پس این هم رحمت الله بالای بندیش است. شما از زندگی زکریا علیه السلام هم درس عقیده بگیرین، عقیده تان جور بکنین، ایمان تان جور بکنین، فکر تان جور بکنین. اذ نادى ربه، میگه این چه قسم است؟ میگه شخصی بود هنگامی که ندا کرد، دست دعا بلند کرد. با کی به دست دعا بلند کرد زکریا علیه السلام؟ آیا به قبر ابراهیم علیه السلام رفت؟ آیا به قبر دیگه پیغمبرها رفت؟ آیا رفت کدام جای خراب؟ نه، رفت دست دعا را بلند کرد ربه و بارگاه ربش. کسی که خلق کننده زکریا علیه السلام است، خلق کننده آدم علیه السلام است، خلق کننده موسی علیه السلام است، خلق کننده ابراهیم علیه السلام است. پیش از نداء خفیه، یعنی اینچه ندا به معنای صدا هست که یک نفر صدا میزنه، لکن زکریا علیه السلام همین ندایی را که میکنه، ادب دعا چی است که خفی باشه. چرا این ادب در دعا است که مخفی انسان وقتی که من به پروردگار خود دعا میکنم نیاز نیست که چیغ بزنم. الله سمیع است، الله بصیر است، الله عالم الغیب است. وقتی که دست خدا قسم میگیرم ولو که زبان و لب من هنوز حرکت نکرده، در قلب من آنچه است الله متعال او را میفهمه. پس زکریا علیه السلام ندای خفی به خالق خود چیز میکنه که یا رب، ای خلق کننده آسمان ها و زمین، ای دختر و پسر دهنده بر مخلوقاتت، ای روزی دهنده بر مخلوقاتت، من محتاج هستم. پس پیغمبر به الله محتاج است. در رأس اولیاء الله پیغمبرها هستند. اولین ولی از اولیاء الله کی است؟ پیغمبر است. پس این پیغمبر که ولی از اولیاء الله هست و شخص بزرگ است و این مقام داره، با بسیار عاجزی و صدای پخش، چیغ نمیزنه، خیز نمیزنه، حرکت نمیکنه، با ندای خفی میگه که قال، گفت رب، توسل میکنه با نام الله، ای رب من، ای خالق من. توسل چی است؟ انسان توسل میکنه با نامهای الله، توسل میکنه با صفات الله، توسل میکنه با بیان ایمان خود، مثل که اصحاب غار اعمال خود. توسل به الله میشه با چی؟ با ذکر عاجزی خود. بعضی اوقات ما الله را میگیم تو رب ما هستی و ما عاجز هستم. اینجا دو توسل کرد زکریا علیه السلام، توسل به نام الله کرد گفت رب، و توسل با ذکر چی کرد؟ عاجزی خود. این توسل است که توسل یکی از عبادات چی است؟ زبانی هست. ما عبادات داریم، توسل عبادت است و عبادت به کی میشه؟ به الله میشه. با چی میگه؟ ای رب من، توسل با صفت الله، با نام الله که رب است، و توسل با بیان عاجزی خود. رب، ای پروردگار من، اینی مکه هستم. زکریا علیه السلام میگه وهن العظم منی، استخوانای من بسیار ضعیف شده. یعنی انسان که پیر شوه، ضعیف شوه و موی سر کلش سفید شوه دیگه، زکریا علیه السلام میگه ای رب من، اینی وهن العظم منی، مکه هستم ضعیف شد استخوانای من، و اشتعل الرأس شیبی، مویای سر من شعله زده، سفید سفید از مثل که شعله آتش باشه. و اشتعل الرأس شیبی، یعنی سر من سفید شده، مویای سر من. از چی؟ از شیب. چی نمیگن؟ پیری. شاب شیب، شاب جوان، شیب پیر. و آل باز چی میگن؟ سوم توسل میکنه به اعمال خود. که زکریا علیه السلام سه توسل کرد: توسل به رب، توسل به ذکر بیان عاجزی خود، و توسل به بیان اعمال و ایمان خود. و میگه که یا پروردگارا، لم اکن بدعائک ربی شقیا، من نبودم در دعا کردن و طلب کردن از تو ای رب من شقیا، یعنی محروم و بی بهره. پس همیشه اعتراف میکنم که هر وقت دست دعا بر تو بالا کردیم، یا الله تو دعای مرا اجابت کردی، من بنده‌ات هستم
و تو مجیب هستی. متوجه هستین؟ درس عقیده هست. میخوایی که مثل زکریا علیه السلام بنده خوب ما باشی؟ الله متعال میگه پس این قسم دعا بکن، توسل بر نامهای ما بکن، عاجزی خودت بیان بکن، عبادتت مخصوص ما بساز و از دعای تو از رحمت ما هم یاد بکن. و زکریا علیه السلام هم این کار میکنه و باز برش آل عریضه خدا پیش میکنه. وقتی که توسل کردی الله را صفاتش بیان کرد، عاجزی خدا بیان کرد، آل میگه پروردگار من و اینی خفت الموالیه، من میترسم از امی اقارب خود، از امی کسایی که از خانواده ما هستن، من ورایی که اینا بعد از ما بیاین، و کانت امرأتی، من زیاد چی میترسم که اینا باز امی شریعت ما را تطبیق نکنن، درست دین به مردم نرسانه. پیغمبر سر پیسه نمیترسه، سر مال نمیترسه. بعضی کسا که اشتباه میکنن غلط میگن. این پیغمبر میگه من میترسم که این قوم مکه هستن گمراه شوند، بنی اسرائیل هستن، یهود هستن، یا تو نشه که باز ما بمرم و اینا باز شریعت و توحید و وحدانیت الله را، رسالت پیغمبر را به مردم بیان نکنن، حق بیان نکنن. من از این میترسم. بناءً و کانت امرأتی عاقره، و همسر ما هم خانم است چی عاقر، یعنی که فرزندی به دنیا نمیره، نازا هست. پس آلی پروردگارم ما به خاطر ازی که میخوایم که یک فرزندی داشته باشم که او را درست من تربیه بکنم و کار توحیدی را که من میکنم، دعوت توحیدی من میکنم او بکنه، اما من این تو مشکل دارم که پیر و ریش سفید و استخوانایم پوسیده شده و خانم من هم مشکلش چی است که در جوانی های خود فرزند به دنیا ناورده و نمیاره و حالا خب پیر شده، حالا مشکل زیاد شده. خب حالا اسباب دنیوی ختم شد. چرا اگر میخوای فرزند داشته باشی باید چی باشه؟ مرد جوان باشه و خانمش هم امکانات آوردن طفل به دنیا داشته باشه. اگر خانم دکتر خلاص بگه کی دیگه ولادت نمیکنه و تو هم پیر سی سنت کلان شده، خلاص است. حالا وقتی که اسباب ختم شد، ما خود عالم اسباب هستیم. زکریا علیه السلام میگه ما خود عالم اسباب است. برای من ما فوق اسباب که به حکم توست، اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. باز پیش الله دیگه این چیز نیست. آدم علیه السلام خلق کردی بی پدر و مادر، بی حوا را خلق کردی، دیگه مخلوقات خلق میکنی، پس بر ما هم بدون عالم اسباب. فهب لی، پس بر ما بده، ملدن که از جانب خودت با امر خودت، ولیا، یک وارث، یک فرزند، یک کسی که بتانه یرثنی، که او به میراث بره. میراث پیغمبرها چی است؟ میراث پیغمبرها توحید است، شریعت است، حکم الله است، که او باز میراث مرا بره. و یرث من آل یعقوب، و میراث باقی مانده فرزندان یعقوب، آل یعقوب، خانواده یعقوب، کسانی که مردم به توحید و به شریعت و به دین دعوت میکنن. و اجعله ربی، پروردگار این فرزنده که برای من میتی، همیشه به پدرها یک درس میته و مادرایی که دعا میکنن، دعا بکنن که پروردگار و اجعله ربی راضیه، برای من ای رب من یک فرزند بده که او فرزند من صالح باشه، از شریعت تو راضی باشه، انسان مؤمن حقیقی، جوان دیندار. امو جوان است که سر شریعت الله فلسفه نگویه که این چرا تو است، او چرا تو است، او چرا تو است. وقتی که برش گفته شد که الله تو میگه و رسولش تو میگه آمنا و سلمنا. آل زکریا علیه السلام میگه پروردگار اما تو یک فرزند بر ما بده که چی باشه؟ از شریعت تو چی باشه؟ راضی باشی. اینی فرزند صالح است. فرزند صالح کدام یکی است؟ که از شریعت الله چی باشه؟ راضی باشه. اما یکی باز میخواد که والا چرا نماز بخونیم، چرا نماز صبح 2 رکعت است، چرا نماز پیشین قدر است، چرا حج بریم، چرا فلانی بریم، این باز راضیانه است. زکریا علیه السلام میگه یا الله برای من فرزند بده، لکن فرزند صالح بده، فرزند صالح نصیب بکن. یا زکریا، الله متعال با عظمت و قدرت خود چی میکنه؟ برش میگه یا زکریا انا نبشرک، ما تو را بشارت میتیم به غلام، به پسری که
اسمه یحیی که باز نامش یحیی میگذاری. لم نجعل له من قبل سمیا، نگردانیم قبل از او اما تو یک نام کسی دیگه نداشت. یعنی سمی به معنای هم نام، یعنی قبلا به نام یحیی کس نام نداشتن. قال آل زکریا علیه السلام باز پس میگرده به عالم اسباب، دعا خو کرد. قال ربی انا یکون لی غلام، چه قسم برای من فرزند میتی؟ حالا از عیسی پیغمبر خو عقیده دارن، حال کیفیتش میگه که پروردگار چه قسم برای من فرزند میتی؟ و کانت امرأتی عاقرا، خانم مخو نازا هست. و قد بلغت من الکبر عتیا، ما هم بسیار پیر و ضعیف شدیم. یعنی سوال میکنه آیا مرا پس جوان میسازی، خانم ما پس جوان میسازی، یا ما خانم دیگه میگیریم، یا چطور میکنم؟ حکمش برای ما بیان بکی الله. قال كذلك قال ربک، ملائکه برش میگه که ای زکریا علیه السلام اینمی قسم قال ربک، وحی برش میایه و اخبار از غیب برش، خبر غیبی میرسه توسط ملائکه که ربک برد میگه که هو علی حی، ای بر ما بسیار ای کار چی است؟ حی آسان است که نه برات خانم نو بگیری نه تو را جوان میسازم، در اینمی حالتی که هستین ما برای شما فرزند میتم، این آسان است برات میتم. وقت خلقتک من قبل، ای زکریا علیه السلام ما تو را قبلا خلق کردم، ولم تک شیئا، تو هیچ چیز نبودی، اصلا وجود نداشتی، وقت ما تو را خلق کردم. قال رب اجعل لی آیه، آل زکریا علیه السلام میگه پروردگارا خیلی یک علامتی برای من نشان بتین که من خوشحال شم و بفهم که چه وقت فرزند من به دنیا میه. قال آیاتک، الله متعال برش گفت که یا ملائکی که برش وحی را میاره برش میگه که علامه یا نشانیش است که الله تکلم الناس 3 لیال، 3 شبانه راست تو کلام یا سخن گفته نمیتونی با مردم، سوی یا در حالی که صحتمند هستی، جور هستی، اما سخن گفته نمیتونی. فخرج علی قومه من المحراب، میگه خارج شد زکریا علیه السلام بر قومش از محراب. محراب حاله حرب میگم، این مسجد که هستی کلش محراب گفته میشه، ما و شما اینجا محراب میگیم، این کلش یعنی از این مسجد یا از این جای عبادت چی شد؟ خارج شدی. چرا محراب میگن؟ چون با شیطان در جنگ هستی. تا وقتی که در مسجد هستی نه کت کی در جنگ هستی؟ کت شیطان زده میری. شیطان میگه بخیلابتی درسه چی میکنی؟ الان که فیلم رفت از پیشت، الان میمانی رفت، الان دوستایت خفه میشه. اینه تو دیگه که در جنگ هستی میگی تو بیشی گم شو شیطان جان، برای اعوذ بالله برو، زود اعوذ بالله میگی در درس دوام میتی. پس اینجا میگه زکریا علیه السلام برآمد از کجا؟ از امین مسجد یا جای عبادتگاهی که بود که اونجا با شیطان در جنگ میباشه. خب خارج شد علی قومه، بر قوم خود، من المحراب از اتاق، فاوحى الیهم، بر از اونا اشاره کرد. وحی در لغت به معنای اشاره هست یا خبر دادن عاجل است و در اصطلاح خب باز ما و شما میفهمیم که چی است. این وحی اینجا به لغوی استعمال شده. فاوحى الیهم، اشاره کرد بر از اونا، ان سبحوا بکرة و عشیه، بر مردم گفتن به اشاره میگفت که سبحان الله بگوین، الحمدلله بگوین، صبح بگوین، بکرة و عشیه و شب. حال دیگه زکریا علیه السلام بخیر چی میشه؟ نوبت میرسه که فرزند ازی تولد شود. فرزندش به دنیا میه، نامش هم گفت که یحیی هست. آل الله متعال یحیی علیه السلام در خردترکی به مقام نبوت مبعوث میسازه. یا یحیی برش میگه که ای یحیی خذ الکتاب بقوه، کتاب بگی با چی؟ با قوت. چی معنی با قوت؟ یعنی بسیار با دقت، با بسیار صبر، با بسیار شکیبایی، با بسیار فهم. و آتیناه، الله متعال میگه ما دادیم برای یحیی علیه السلام الحکم، حکمت و فهم و دانش، صبیه، در حالی که ای چی بود؟ سنش کوچک بود، در سن صبی و صبیه. صبی یعنی طفلی که هنوز به سن بلوغ نرسیده باشه یا سنش بسیار کم باشه. این فرزند حکمت برش داده شد و دانش داده شد. این حکمت چی هست؟ الله متعال میگه و حنانا من لدنا، اول چیزی که دادیم انسانهای نیک سیرت مثل یحیی علیه السلام حنان می داشته باشه. حنان چی نمیگن؟ رحمدلی و محبت می داشته باشه. بنابراین اگر رحمدل نیستی، مردم با محبت دعوت نمی کنی، با خانواده و دوستایت محبت نداری،
با مسلمان های متدین و موحدین محبت نداری، پس تو انسان درست نیستی. الله متعال میگه بر از این ما حنان دادیم من لدنا، از جانب خود ما. و دیگه چی برش دادیم؟ و زکاتن، و پاکیزگی دادیم برش. این دو صفت انسان متدین و جوان خوب و نوجوان خوب مو هست که این پاکیزه و پاک باشه از غیبت، از دروغ، از حسادت، از سخنچینی، از تکبر، از حزبگرایی و قومگرایی و این گپا. و کان تقیه، و همچنان چون پاک بود با تقوا هم بود. دیگر صفات جوانای و نوجوانای خوب چی هست که ذکری علیه السلامی صفت الله برش داده بود؟ بر ما و شما درس است که این چیزا صفات داشته باشین. و برم به والدیه، و به والدین خود بسیار نیکوکار بود. پس جوان مسلمان یحیی صفت امو هست که بر پدر خود چی باشه؟ نیکوکار باشه. اما اگر مادر و پدر از پیشت خفه هست، هر قدر که قرآن و سنت بخوانی باز هم تو نیکوکار گفته نمیشی. ولم یکن جبارا عصیا. این عیب هایی که جبار است، متکبر است، خودخواه است، بدماش است، اینه نمی داشته باشه. عصیا سرکش و نافرمان و مخالف قرآن و سنت و مخالف کتاب و سنت و نافرمان نیست. الله متعال میگه و سلام علیه، سلامتی هست بالای یحیی علیه السلام یوم ولد، در روزی که تولد شد. الله متعال ایره سلامت نگه داشت. و یوم یموت، و روزی که باز بمره، در روز مرگش هم سلامتی هست، روزی که میمیره. و یوم یبعث حیا، و هر روزی که باز ای زنده میشه دوباره در اینجاست. یعنی سه حالت است. سبحان الله، سه حالت بسیار سخت است سر انسان. نو که تولد میشه به دنیا بر انسان بسیار سختی می باشه. روزی که انسان میمره قبض روح میشه، این وقت هم بسیار سختی هست. و روزی که انسان مبعوث میشه دوباره روز قیامت میشه، بسیار سختی هست. پس الله متعال اینجا یک درس برای ما و شما چی درس میتن؟ کسی که قرآن خوب دقیق فکر کنه. ما که فکر کردیم اینجا الله متعال میگه که شما مسلمان ها اگر مثل یحیی علیه السلام واره باشین، یعنی کتاب قرآن سنت با بسیار قوت و با بسیار دقت بگیرین و عمل بکنین، حنان داشته باشین، به قرآن سنت خوب قوی عمل میکنین، حنان می داشته باشید، دو رحم دل می باشید، زکات می داشته باشید، خود از کثافات و چتلی هایی که در ذهنهای مردم ها و جوانای بی شخصیت است از او خود پاک بسازی. 4 تقی باشی، تقوا داشته باشی. 5 با والدینت نیکی داشت، نیکوکار باشی. 6 جبار متکبر بدماشی نکنی. 7 نافرمان به الله و رسول و به والدینت نباشی. 8 الله باز برای تو در مقابل ای 8 صفت خوب تو 3 نعمت برای تو میده. نعمت اولی که نو تولد شدی او را خب برات داد. نعمت دومی را بر تو سلامتی میده. در چه وقت؟ در وقت مرگت. و سوم سلامتی در وقتی که دیگرها در خطر میباشن، در روز آخرت باز تو از این نجات پیدا میکنی. فهمیدی؟ 8 صفت در مقابل چی است؟ 3 نعمت. واذکر فی الکتاب مریم. آل میگه شما دیدین که پیغمبر با شخصیت و معصوم به خاطر فرزند داشتن چی داشتن؟ به خاطر فرزند داشتن و قدرت الله محتاج بود. پس هر انسان محتاج است. جوان با شخصیت و با ایمان که مثل یحیی علیه السلام بود، این هم اینی صفات عالی را داشت. بعضی کسان میگه خب از مرد گفتی، از این پسر جوان گفتی، آیا زنها و خانمها حق ندارن که در بین از اونها هم اولیاء الله و دوستای الله باشه؟ الله متعال میگه بله. و مریم و بیبی مریم علیه السلام شخصیت عالی و پاک و با عزت بود. اذن تبست، وقتی که به گوشه شد، من اهلها از خانواده خود، از اهل خود،
مکانا شرقیه، در یک جایی که به طرف شرق در بیت المقدس قرار داشت اونجا رفت. فاتخذت من دونهم، پس گرفت از طرف ایشان حجابا پرده. پس اینجا میگه که حجاب که است، درسی که میگیریم از قرآن، زن با شخصیت بیبی مریم است. نخستین علامت زنهای با شخصیت قرآنی حجاب است. زن اگر اول حجاب خود مراعات نکرد، ستر نکرد، از بچه ماما و بچه کاکا ستر نکرد، از ایوار و از قومای شوهر ستر نکرد، در خانه با حجاب نبود، در بیرون با حجاب نبرآمد، باز این زن با شخصیت شده نمیتونه. در قسمت زن اول از کجا شد؟ بعد از ایمان مهمترین عنصر برای شخصیت زنها چی است؟ حجاب است. حالا میگه که این پرده و حجاب گرفت. در وقتی که این با حجاب و با شخصیت است، این با ایمان است، ولی از اولیاء الله است که در آیات دیگه قرآن برای ما و شما گفته شد که این ولی الله که در قرآن آمده و ولایتش ثابت است، بیبی مریم است. زکریا علیه السلام باز ما و شما خواندیم که در اونجا گفت که وقتی می آمد که میوه ها پیش روش از غذا هاست و برش میگفت که از کجا شدی پیش تو، باز میگفت که هذا من عند الله، ای از جانب چی است؟ الله است. این ولایتش بود، کرامتش بود. از کی؟ بیبی مریم. آل امی خانم وقتی که ولایت داره، علم غیب میفهم، الله میگه نه. محتاج است؟ بله محتاج است. دوست الله هست؟ بله هست. ولی هست؟ بله هست. اول زن ولی و دوست الله هست که حجاب مراعات میکنه. میگه حجاب گرفت. الله متعال میگه فارسلنا الیها، باز ما روان کردیم پیش ازی روحنا، فرشته ما که او را روح الامین میگن که جبریل امین علیه السلام هست. فتمثل لها بشرا، میگه امی تمثیل کرد جبریل علیه السلام بر بیبی مریم بشرا، به شکل یک انسان، سویا برابر آمد در مقابلش، من حیث یک انسان استاد شد. آل دختر با ایمان و با شخصیت وقتی که مردی را میبینه در مقابل خود در حالی که با حجاب هم است، قالت، گفت اعوذ بالرحمن منک، گفت ما به الله پناه میبرم از تو مرد، این کنت تقیا، اگر با تقوا هستی ما به الله پناه میبرم، فکرت باشه به طرف من نظر غلط نکنی. قال، گفت جبریل علیه السلام انما انا رسول ربک، گفت ای دختر با ایمان، من که هستم رسول ربک، من فرستاده رب تو هستم، من ملائکه هستم. به این شکل که آمدیم و فرمان الله هست که لأهب، تا ببخشم لک برای تو، غلاما زکیه، یک فرزند پاکیزه. پس وهاب الله هست. تمام بنده هایش که هستن به وهاب نیاز دارن و این هبه فرزند و اولاد که از توفیق الله هست. ای گفت که من از جانب الله بر ما وحی شده که بر تو من فرزند بدم. چون بیبی مریم در عالم اسباب زندگی میکنن و اولیاء الله هم در عالم اسباب زندگی میکنن، آل بیبی مریم از عالم اسباب پرسان میکنه، قالت انا یکون لی غلام، چه قسم من فرزند داشته باشم؟ ولم یمسسنی بشر، تو خود ملائکه هستی. شما هم میفهمین که وقتی یک دختر صاحب فرزند میشه که شوهری داشته باشه، ولم یمسسنی بشر، هیچ بشری مرا مسح نکرده، ولم اکو بغیه، و ما کدام زن بدکاره هم نیستم که بدون طریقه شرعی و بدون نکاح فرزند بیارم. پس در عالم اسباب خواهی دو حالت است که یک دختر وقت صاحب فرزند میشه که یا ازدواج بکنه و یا هم کدام بدکاری باشه و ما اردوی ازی نیستم. پس چطور ممکن است که ما صاحب فرزند شوم؟ قال، آل برش ملائکه میگه که کذالک، اینمی قسم، قال ربک، رب تو گفته. وقتی که رب گفت باز عالم اسباب خطا میخوره و ما فوق اسباب بی شوهر بی مس شخص تو را صاحب فرزند میسازه. قال رب، گفت رب تو، هو علی هین، اینم ای بر ما بسیار آسان است،
ولنجعله ما ای کار میکنم تا که اینمی فرزند تو را آیتا یک دلیل برای قدرت خود برای مردم نشان بدم که من ذات با قدرتی هستم که بدون شوهر هم برای تو فرزند دادم میتونم. لنجعله تا میره بگردانم آیتا دلیل به قدرت و عظمت و ربوبیت و وحدانیت خود بگردانم للناس برای مردم و رحمت منا و برشان بگویم که این رحمت است از جانب ما و کان امرا مقضیا و برش گفت که این در قضا و قدر الهی فیصله شده. همین کار فیصله الهی هست. بنان تو ولی الله هستی مجبور هستی تسلیم باشی به فیصله الهی. فحملته پس وقتی که جبریل علیه السلام برازی ای پیام میاره فحملته پس ای بیبی مریم حامله میشه و حمل میکنه امی فرزند خود را فانتبذت به مکانا قصیا پس از او جدا میشه در یک جای دور. حالا دیگه ای میره در یک جای دور فاجاءها المخاض پس میایه بر از این مخاض امو درد است که در وقت ولادت به خانم ها میرسه. مخاض بر از این میایه درد ولادت الی جزء نخله در وقتی که ای تکیه کرده به چی؟ به امو بیخ درخت خرما قرار در امو بیخ درخت خرما تکیه کرده. قالت میگه یا لیتنی ای کاش متو میمردم قبل هذا قبل از این. آلخی مردم بیدین هستن، مردم گپای خطرناک میزنن، احکام و شریعت الله را نمیفهمن، قدرت الله را با خبر نیستن. یا الله کاش کزی قبل از این من میمردم و کنت نسیا منسیا و میبودم فراموش شده بیخی دیگه. اما تو که کل مردم دیگه مرا هیچ نمیشناختن. فناداها من تحتها میگه امونجا از زیر از این درخت نخل یا خرما امینجا یا از پایان صدا شد بر ازی که الله تحزنی غمگین مباش قد جعل ربک تحتک سریا گردانیده هست رب تو در پایان پای تو سریا چشمه. چون در این لحظت احساس تشنگی میکنی و تو در جای آمدی که درخت خرما هست، خشک است، آبی منطقه وجود نداره و الله متعال برای چشمه آب امینجا مثل که باز برای اسماعیل علیه السلام هم تو زمزم شد نه زیر پای ازی هم چی می باشه؟ میگه که اینجا چشمه هست. و حزی الیکی برش پیام داده میشه که حرکت بتی به جنبان به طرف خود به جزء نخله امو شاخ خرما را یا درخت خرما را امی قسم کرده دستت امی درخت خرما را چی بده؟ تکان بده تو ساقط تا که الله متعال از امی درخت الله متعال کرامات از این ذکر میکنه. یک کرامت بی مریم که زیر پای چشمه آب میره و کرامت دیگه بی مریم علیه السلام چی هست؟ که از درخت خشک خرمای تازه چی میشه؟ برازی میه وقت خرما هم نیست الله متعال برای چی میکنه؟ اینه میگه از این درخت برای تو چی میه؟ خرمای تازه که رطب خرمای تازه را میگه جنیا که اما تو چی شده باشه؟ پخته باشه. خرمای تازه پخته شده. در عربی یکی رطب است یکی باز تمر است. مثل که ما و شما که انگور تازه داریم یکی کشمش داریم. این خرمایی که ما و شما میخوریم این خرمای چی است؟ کشمشیش است. کشمش خرماست یعنی تمر است خشک شده. او خرمایی که نو تازه میباشه و بسیار مزه‌دار است و خوش آدمه او را دیگه این نعمت الله را که شما باز بخورین قدرت الله را بفهمین. اگه کدام وقت بخیر در وقت تابستان که وقت خرما هست به مکه مکرمه و خصوصا به مدینه منوره برین. ما اون وقت رفتیم در مدینه منوره الحمدلله باز اون درختای خرما برات باز میاره اما تازه اونو هست و خرمای تازه پخته شده را براتون میاره. گفت که برات میرسم. سبحان الله این کرامتی کی است؟ بی مریم علیه السلام. فکلی پس الله متعال میگه که در ازی میگه بخورین از این خرمای تازه
واشربی، حالا اگر تحقیق شود که اگر یک زن در وقت حمل چقدر خرما برش مؤثر است، این وظیفه طب اسلامی هست. ما و شما طب اسلامی داریم که اگر دکترای طب مسلمان داشته باشیم در این راستا تحقیق بکنن و باز میفهمن که خرما یک غذای کامل هست و برای خانم در وقت ولادت بسیار مفید است. قرآن همین چیزا میگه و دکترای طب میشه در این راستا تحقیق بکنن. فکلی، الله متعال میگه پس بخورین، واشربی و شما بی مریم بنوشین، و قری عینا، خوب اما تو چشمتان چی باشه؟ خوشحال بسازین. خدا قری عینا در زبان عربی یک کسر میگه که بسیار اما تو چشم روشن باش، چشمت روشن باشه، خوشحال باش که حال صاحب یک فرزند نیک بشیم. حال بی مریم میگه خب حالا اگه من مردم ببینم و قوم ما بیاید در مقابل ما و ما شوهرام نکردیم طفل بگیریم، یک جنجال و یک مشکل بسیار خطرناک برای ما رخ میده. اما الله متعال برش میگه که توسط وحی یا ملائکه که برز میگه فاما ترین من البشر احد، میگه اگر میدیدی از مردم هر شخصی اگر پیشت آمد، فقولی برازو بگو که اینی نظرت للرحمن صوما، برشان بگو که ما برای خالق خود روزه سکوت گرفتیم. در شریعت از اونا یک روزه بود، او را روزه چی میگفتن؟ روزه سکوت میگفتن. روزه سکوتی بود که مثلا یک خانم یا یک آقا یا یک دختری نظر میگرفت که من 3 روز روزه دارم، روزه سکوت، که هیچ کس گپ نمیزد. کاش کمیال می بود امی روزه سکوت، یگان وقتی مردم زیاد گپ میزنه همون می بود آدم چپ می بود، یک نفر یک جای میشتی که کلگی روزه سکوت است، هم قرار اصحابت آرام می بود. حال روزه سکوت نیست، مردم دیگه تو گپ زده میرن که یگان دفعه از دست گپ زیاد. دیگه بر بی مریم میگه او در شریعت از اونا بود، در شریعت ما و شما نیست روزه سکوت. برش میگه که اگر کدام یک از بشر دیدی فقولی برشان بگو که اینی نظرت للرحمن صوما، بگو که من نظر کردیم برای الله روزه چی؟ روزه سکوت. فلن اکلم الیوم انسیا، امروز ما با هیچ انسان گپ نمیزنم. فاتت به قومها، میگه آورد بی مریم امی پسرک، فاتت پس آورد به آن فرزند را، قومها به نزد قومش، تحمله در حالی که او را در دست خود در آغوش خود حمل میکرد. یک دفعه صاحبی مردمای یهود بیدین برآمدن، قالوا یا مریم، گفتن ای مریم، لقد جئت شیئا فریا، تو آوردی یک کاری بسیار زشت را. فریا یعنی بسیار بد و زشت. حالا برش میگن که یا اخت هارون، ای خواهر هارون، ما کان ابوک امرأ سوء، تو خواهر هارون هستی، پدرت هم مرد بد نبود. و ما کانت امک بغیه، و مادرت هم بغیه یا بدکاره نبود. چرا این کار کردی؟ ایش تو از کجا کردی؟ فاشارت الیه، اشاره کرد به طرف از او. من خو گپ زدن نمیتونم، گفت از خود از این طفل پرسان بکنیم. قالو، صدا کردن که کیف نکلم من کان فی المهد سبیلا، ما چه قسم نکلم و سخن بگوییم من کسی که کان باشه فی المهد در گهواره، صبیان کوچک و کودک و طفل. عیسی علیه السلام معجزه، یکی از معجزات عیسی علیه السلام بود که در کودکی سخن گفت. قال، صدا کرد و گفت عیسی علیه السلام دمی غنداقک طفلک نوپیدا صدا کرد که اینی عبدالله، ما بنده الله هستم. آتانی الکتاب، الله متعال بر ما کتاب داده. و جعلنی نبیه، و مرا الله متعال پیغمبر گردانیده هست. و جعلنی، و مرا گردانده است مبارکن. چرا؟ این مردمای یهود عالم عقیده یهودیا که کافر شدن، دمی قسمت کافر شدن، باز گفتن که بی مریم زناکار است، العیاذ بالله. ما و شما میگیم بی مریم ولی الله هست، شخصیت عالی داره. این معجزه بود و این حکم الله بود. پیدایش عیسی علیه السلام بدون پدر معجزه بود. اما یهودیا باز این فرزند گفتن این ولد زنا هست
و بیبی مریم هم زناکار گفتن، کافر شدن. عیسی علیه السلام همینجا گفت که چی گفت عیسی علیه السلام در قنداق خود؟ گفت که اینی عبدالله، ما بنده الله هستم، الله متعال بر من کتاب میدهد و الله متعال مرا پیغمبر خود ساخته هست و جعلنی مبارکا و مرا مبارک و با برکت ساخته اینما کنت، هر جایی که باشم ما بنده الله هستم. این حال وقتی که گفت انا عبدالله، ما فرزند الله هستم، عقیده پاپ بندیکیتو، عقیده پاپ جان پالو، عقیده پاپ و کلیسا و این امریکایی و اروپایی کلش رد میکنه. اونا میگن عیسی فرزند الله هست. عیسی علیه السلام گفت ما بنده الله هستم، معجزه هستم اما بنده هستم. الله بر ما کتاب داده، ما خودم از دل خود ناوردیم. الله مرا پیغمبر ساخته. این اعتقادات است که باید یک انسان واقعی به عیسی علیه السلام داشته باشه. و من مبارک هستم هر جایی که باشم. و اوصانی، و الله مرا توصیه کرده به صلات و زکات، به نماز و زکات دادن. پس در شریعت از اونها هم نماز بود و هم زکات بود. ما دمت حی، زمانی که من زنده باشم. و برم به والدتی، و ما باید نیکوکار باشم به مادرم، چون پدر ندارم. نیکوکاری من نگفت والدیه، گفت به مادر من، چون من پدر ندارم. الله متعال مرا معجزه خلق کرده، پس من نیکوکار هستم به مادرم. ولم یجعلنی جبارا شقیا، و الله متعال مرا گردن کش و شقی و بدبخت خلق نکرده. و السلام علی، سلامتی از جانب الله هست. یوم ولدت، روزی که من ولادت شدم، و یوم اموت، و روزی که میمرم، و یوم ابعث حیا، و در روزی که دوباره من زنده میشم. ذالک، الله متعال میگه اینی هست عیسی ابن مریم و عقیده درست درباره عیسی پسر مریم است. عقیده درست در عیسی پسر مریم، بعضی مردم ها افراط میکنن و بعضی ها تفریط میکنن. افراط مثل نصرانی ها افراطی نباشین. افراطیت خونا ایجاد کردن. ببینید ما و شما رو افراطی میگن، نصارا افراط میکنن و یهود تفریط میکنن. ما و شما عقیده ما وسط است. افراطی است که میگن که عیسی علیه السلام بچه الله است، از مقام پیغمبری میکشنشه. متوجه هستین؟ و یهودی ها میگن که نه، هیچ انسان نرمال نیست، العیاذ بالله از طریق لاوارث و از طریق حرام پیدا شده، مادرش هم بدکاره هست. یا تفرید کردن کافر شدن و افراد کردن کافر شدن. الله بر ما چی تعلیم میده؟ بر ما تعلیم میده که شما اگر میخواین که عقیده درست قرآنی درباره عیسی علیه السلام داشته باشین، نه تحت تأثیر کتاب‌های تحریف شده یهود برین و نه تحت تأثیر کتاب‌های تحریف شده نصارا برین. تورات و انجیل تحریف شده، در یکیش افراطیت خود داخل کردن، در یکیش تفریط خود داخل کردن. پس عقیده اساسی قرآن چی هست؟ که عیسی علیه السلام بنده الله هست، نبی الله هست، رسول الله هست. و جعلنی نبی، مبارک هست. نماز و روزه خودش میگرفت، نماز میخواند چون بنده بود، زکات میداد چون بنده بود تا زمانی که زنده بود. و برن به والدتی، و از مادر تولد شده بود به شکل معجزه. تنها مادر داشت، نیکوکار تنها در مقابل مادرش بود، گردنکش و جبار و شقی نبود. و سلام از جانب الله و سلامتی از جانب الله بود. بر ازی اللهی را سالم نگاه کرده بود از عیبهای زنا و گناه و بی‌شخصیتی در وقت ولادت و در وقتی که میمیره و در وقتی که حشر میشه. ذالک عیسی ابن مریم، اینی هست عقیده درست قرآنی در مورد عیسی پسر مریم. متاسفانه بسیاری مسلمان ها فیلم عیسی مسیح را جور میکنن، فیلم زکریا را جور میکنن، فیلم دیگه پیغمبرها را جور میکنن و متاثر میشن به افراطیت نصارا و تفریط یهود. باز میخوان پیغمبر سرخی کو، پیغمبر سفیده کو، پیغمبر تن پرته و پیغمبر بده. این کارهای زشت است که میگه این کارا را باید نکنیم. عقیده تان به پیغمبری قسم باشه که تمام پیغمبران معصوم هستند، لا نفرق بین احد من رسله. اینجا میگه ذالک عیسی ابن مریم، اینی عیسی پسر مریم است. قول الحق الذی، سخن توحیدیه که
عظمت الله را هم بیان میکنه و رسالت پیغمبر هم به شکل متوسط بیان میکنه. قول الحق شمانا سخن حق توحیدی همی است. توحید همی است که وحدانیت الله را بشناسی، مخلوق با الله چی نکنی؟ یکسان فکر نکنی، عیسی مسیح را فرزند الله نگویی و در پالوی از شخصیت پیغمبرا را شخصیت عالی و پاک و معصوم بدانی، نه افراد و نه تفرید. الله میگه اینی سخن حق است الذی فیه یمترون، که در او بسیار مردم شک میکنن. ما کان لله، ای مردم شایسته نیست برای الله ان یتخذ من ولد، که فرزند بگیره. الله صمد است، بی نیاز است، سکرتر کار نداره، رئیس دفتر کار نداره، نازدانه و دردانه و بچه و ایگپا کار نداره. الله متعال فرزند نمیگیره، سبحانه پاکیست برای الله. اذا قضا امرا، عیسی مسیح بی پدر چطور پیدا شد؟ میگه وقتی که الله متعال فیصله بکنه یک امر را که اینی فرزند بی پدر تولد شوه، آدم علیه السلام بی مادر بی پدر به دنیا بیه، فانما یقول له کن فیکون. الله متعال برش میگه شو، این میشه. پس وقتی که الله متعال عیسی علیه السلام گفت که بی پدر تولد شو، عیسی علیه السلام بدون پدر و اساس امر الله چی شد؟ تولد شد. و این الله، و یقین داشته باشین او مردم که الله ربی، رب ما هست، خلق کننده ما هست، روزی دهنده ما هست، شفا دهنده ما هست، و ربکم، و رب شما هست. فاعبدوه، پس فقط الله را عبادت بکنین. هذا صراط مستقیم، اینمی راه راست و مستقیم است. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك.